سلام و وقت بخیر. دکتر صاحبای عزیز، بشیر حبیب هستم. امروز براتون در مورد سنسر وودپیکر معلومات ارائه کردیم. قسمی که شما در جریان هستند و کمپانی وودپیکر به بار اول سنسر آماده کرده که به نام آی سنسر است و در سال 2020 مانوفکچر یا تولید شده و فعلا در بازار افغانستان موجود است. ای که قیمت سنسر خیلی کم بوده نسبت به سنسرهای دیگه و کیفیت اعلای داره. به همین دلیل اکثر دوستازی سنسر استفاده میکنند. پس ما هم لازم دانستیم که یک ویدیوی آماده بسازیم که چه قسم ای سنسر انستالیشنش بکنیم و در عین وقت از این سافتویر چه قسم استفاده کنیم. ابتدا شما زمانی که باکس آی سنسر باز میکنن، در داخل او یک کیبل است که کیبل خود سنسر است و در ضمن دو USB فلش ها همراه خود داره که یکیش به خاطر لایسنس است و سریال نمبر است و دومش به خاطر سافتویر است که شما از او سافتویرش انستال میکنین. ابتدا USB فلش که به رنگ نقره‌ای است بالای وودپیکر نوشته او رو به کامپیوترتان در جای USB وصل میکنین و زمانی که او را در جای وصل کردین شما میبینین که به این شکل یک درایو دیگه اضافه میشه. این درایو شما باز میکنین، دبل کلیک میکنین، باز میکنین. اینجا راهنمایی هم هست که چه قسم میتونین که را اینستال کنین. آی سنسر به نام آی دنتال سافتویر هست. این چه قسم شما میتونین که اینستال کنین، میتونین از این راهنمود هم استفاده بکنین. ابتدا میایم بالای آی دنتال ورژن یک دبل کلیک میکنیم. این شروع به اینستالیشن میشه. یس میگیم تا اجازه بدیم کامپیوتر این را اینستال کنه. لسان همه شما کوشش کنید که تغییر ندین، چون دو لسان است که چینایی است و دوم انگلیسی را انتخاب میکنیم. بعدا اوکی میکنیم. به این شکل کلاینت و سرور هر دو باید تک مارک باشه. نکست میکنیم. ای هم هر دو باید تک مارک باشه چون یک شورتکت باید در حساب داشته باشیم. انستال برش میگیم. طریقه اینستالیشن خیلی ساده است، فقط یک چند کلیک ضرورت است. ای که ما قبلا این سافتویر را اینستال کردیم به او خاطر ایرر را میده. پس زمانی که شما بار اولی را اینستال میکنید این ایرر را به شما نمیده و مستقیما نکست میگین. بعد از اینستالیشن شما میبینین که در روی دسکتاپتان به نام آی دنتال باز میشه. ولی که دبل کلیک بکنین و شما یک ایرر نشان میده و این ایرر شما میتونین قسم از بین ببرین که فلش دومی رو در کامپیوترتان همراه سنسر یک جا وصل کنین. سنسر در یک جای کامپیوتر USB وصل میکنین و فلشی که برنگ آبی است او را در دیگه پورت USB وصل میکنین با کلیک. شما این آیکون بالای دسکتاپتان میبینین. بعد از اینستالیشن بالایی که دبل کلیک بکنین و شما یک ایرر نشان میده و این ایرر است به این شکل encrypting key not found please insert the key. در این وقت شما از USB دومی که برنگ آبی است این را گرفته و به کامپیوترتان وصل میکنین. این را زمانی که شما به کامپیوترتان وصل کردین خودش به شکل اتومات اینستالیشن سرور و سریال نمبر و لایسنس خود میگیره. بعد از اینستالیشن یک چند دقیقه را میگیره. بعد از تمام شدن کنفیگریشن سرور شما یک آیکن دیگه را میبینید که به شکل آی دنتال کلاینت یا برنگ سبز هست که
مکمل شد. ببینید دیتابیس اوکی شد و سرورتان هم به شکل اتومات آی پی گرفت. پس ما شما میایم بالای AI Dental Client دبل کلیک میکنیم. بالایی که دبل کلیک کردیم و شما میگه که شما یوزر آیدی در اینجا بدیم، چون ما از قبل یوزر آیدی برشون دادیم. شما به این شکل میاد، شما اینجا برش یوزر آیدی برش میتین، یک نام برش میتین، پوزیشن شخصی که میخواید سافتور لاگین شوه پوزیشنش برش میتین، یا از دیمو استفاده میکنین. اگر اتوماتیک لاگین شما انتخاب بکنین، هر بار که رو باز میکنین به مو یک نام خودش به طور اتومات لاگین میشه. ما لاگین میگیم. بعد از لاگین شدن شما به این شکل یک صفحه را میبینین. این صفحه خود سافتور آی سنسر کمپانی وودپیکر است. ابتدا ما اگر میخوایم که عکس بگیریم باید مریض به همراه خود راجستر کنیم. میایم بالای اد پیشنت کلیک میکنیم. بالای اد پیشنت که کلیک کردیم اینجا اسم مریض میتیم، نامش میتیم، مثلا نامش میتیم احمد، سرنیم یا تخلص اگر داشت باش نوشته میکنین بهتر است. اینجا مثلا جان برش میتیم، احمد جان. اینجا جندرش انتخاب میکنین که میل یا فیمیل است. بعدا بردیش اگر دقیقا معلوم بود اینجا میتونین که بردیش انتخاب بکنین. اگر معلوم نبود مستقیما میتونین که عمرش نوشته کنین. مثلا این شخص 22 سال است، به طور اتومات خودش بردیش اینجا میگیره. تلفن نمبر میتونین که اینجا ذکر کنین، تلفن نمبر هم میتونین و یا هم موبایل میتونین اینجا ذکر کنین، ایمیل آدرس، فکس. در ضمن معلومات از که از کجا است. اینجا دو معلومات تیار از قبل اضافه شده، شما میتونین که رو پاک کنین، نوشته کنین افغانستان، استیت ما مثلا کابل است. به می شکل از هر جایی که باشد میتونین که معلوماتش به طور مفصل اینجا نوشته بکنین. ایریا مثلا نوشته میکنیم کارت نو. خب دیگه معلومات آدرس دقیق اگر هم میخواین که ذکر کنین اینجا میتونین که نوشته کنین. تصویر هم میتونین که با اینجا یک تصویر به اضافه کنین، تصویر مریضه. مدیکل هیستوریش هم اگر کدام مریضی کدام مشکلی داشته باشن مثلا نوشته میکنیم که الرژیک تو لاتکس، این شخص با لاتکس الرژی داره یا هر مدیکل هیستوری که شما میفهمید که مهم است اینجا باید نوشته کنید. اگر دختر خانم باشه و اونا مشکل داشته پرگننسی مشکل داشته باشن شما میتونید که نوشته کنید پرگننسی و یا هم هر مشکل مدیکل هیستوری که باشه شما میتونید که جا نوشتهش بکنین. ریمارک هم برش نوشته کرده میتونین، مثلا ذکر میکنین که مریض او پی جی داره، او پی جی داره و یا هم ریکوایرد است یا ضرورت است. این باش نوشته میکنین، ادش میکنین. زمانی که اد کردیم بعد از اد کردن میبینید که اینجا معلومات این مریض اضافه شد. اگر تعداد مریضاتون خیلی زیاد میشه با شما میتونید که یک مریضی که بار میخواین برش اکسری بگیرین فقط اینجا نامش و 2 حرفش و یا هم تخلص شد و یا هم دیت آف برتش یا تلفن شماره تماسش اینجا تایپ میکنین و انتر میکنین اون مریض براتون جستجو پیدا میکنه. بعد از اینکه ما مریض اینجا اد کردیم میایم بالای اکویزیشن. اگر میخواین که در این معلومات مریض کدام اشتباه کردین و میخواین رو اصلاح کنین تا آیکن بالایش میاین مودیفای پیشن است. پس اینجا میتونین که تغییرات بیارین. بعد از اینکه مریض شما اینجا انتر کردین راجستر کردین میاین بالای اکویزیشن کلیک میکنین. ابتدا من دندان انتخاب میکنین که از کدام دندان تصویر میکنین یا از کدام ساحه، یک دندان، 2 دندان، چون در انترا اورال پری اپیکال کدام یا هم در سنسورها که ما تصویر میگیریم از 2 الی 3 دندان زیاد دیجا نمیتونیم که انتخاب کنیم، چون 2 یا 3 دندان امکان داره که در با ما اینجا نشان داده شود، زیادتر نشان نمیده چون سایزش خرد است. اگر طفل باشه سنش خرد باشه بالای کلیک میکنیم
به شکل دندانه اطفال به ما نشان میده. اگر کاهل باشه بالای کلیک میکنیم دندانه کاهلا رو نشان میده، یعنی 32 دندان میشه و یک کلیک کنیم 20 دندان میشه. ما چون این سافتور به چند نوع سیستم های دیگه هم جور شده که اسکن است، ما میایم بالای مستقیما بالای سنسور کلیک میکنیم. بالای سنسور که کلیک کردیم دکمه اوپن کلیک میکنیم. بعد از دکمه کلیک کردن اوپن شما در پایین دینی ساحه اگر ببینین میگن سنسور کانکشن سکسسفول پلیز تک ایمیجز. در حالت این حال ما باید شوتر داشته باشیم و توسط شوتر مستقیما عکس بگیریم. عکس گرفتیم به شکل اتومات دیجا ظاهر میشه یا دیسپلی میشه. خب چون فعلا ما شوتر ندارم ایرک کلوز میکنیم. اگر تصویر نمیگیریم کلوزش میکنیم. در ضمن شما میتونین که تصویرهایی که مثلا از قبل دارین یا یک کسی براتون از جای دیگه میاره هم میخواین که دیجا ادش کنین، بالای فایل ایمپورت کلیک میکنین و ایمپورت فشار میتین، دکمه ایمپورت فشار میتین. من تصویری که داشته باشین اون تصویر انتخاب میکنیم. مثلا این تصویر ما اینجا انتخاب کردم. خب ما در بخش پریویو و یا هم دبل کلیک اگر بکنیم بالای باز میشه. بعد از باز شدن ما میتونیم که باز تغییرات بالای در این تصویر بیاریم. تصویری که ما اوجا در ساحه پیشنس آوردیم ببینید کم متفاوت شد، یعنی یک فیلتر به خود گرفت، به شکل اتومات یک فیلتر شد. اینجا شما میتونین کانتراستش کم و زیاد بکنین، برایتنس و کانتراستش کم و زیاد کنین، شارپنسش هم میتونین که از اینجا کم کنین و زیاد کنین. هیستوگرامش هم شما دیده میتونین و کم و زیاد کرده میتونین. مثلا سیاه و سفیدش اگر بخواین کم و زیاد بکنین. در عین وقت شما میتونین که توسط زوم این ساحه را مشخصا ببینید، خصوصا در حالتایی که مثلا RCT میشه و یا هم یک فایلی که اگر مایده شده باشه میتونید که واضح‌تر ببینید که فایل در کجا مایده شده، لید جور کرده و یا هم اگر جی پی را شما RCT میکنید و میبینید که جی پی تا ساحه اپکس رسیده یا خیر، میتونید توسط این آپشن تمام معلومات حاصل کنید. خب در عین وقت شما میتونید که تصویر روتیت هم کنید 90 درجه و 180 درجه تغییرش بدین. انورت و یا هم سرچپش بکنین. بعد اینجا میتونین که سرچپه کنین تصویر. یک چیز دیگه که باید براتون اینجا یادآور شم، در حالتایی که شما میبینین که در تصویر شما دقیقا تشخیص کردن نمیتونین، معکوسی رنگ ها را هم میتونین که توسط این آپشن به نام ریورسال یاد میشه، بالای اگر کلیک کنین براتون معکوسش هم نشان میده. اگر با شکل رنگامیزی اگر میخواین ببینید که کدام ساحه کلسیفای است، کدام ساحه کمتر کلسیفای است، اوپاسیتی و رادیولوسنسی و رادیو اوپاسیتی را اگر بخواین ببینید توسط هم میتونین که به شکل رنگ ببینید. اگر بخواین که زوم کنین توسط دکمه زوم میتونین که را زوم کنین، از فیصدیش کم و زیاد کنین، زوم اوت و زوم اینش بکنین. ببینید که تصویر کم متفاوت است. اگر بخواین حالت ابتدایی یا اولی تصویر ببینین میاین بالای ایلی دراپ باکس کلیک میکنین و اوریجینال استاتس انتخاب میکنین. اوریجینال استاتس حالت اولی تصویری که به کدام شکل گرفته شده و به کدام شکلی که ایمپورت شده اون شکل ایجا اضافه میشه. شما در عین وقت میتونین که ایمیج انفورمیشن هم ایجا اضافه کنین. اگر کدام فایندینگز میبینین، کدام چیزی شما میبینین دیجا میتونین که نوشته کنین. مثلا میگن که پاریس کلاسس دو کامنت هم نوشته کرده میتونین که باید دندان مثلا چی شوه فلنگ یا هر معلوماتی که یا هر کامنتی که میخواین اینجا نوشته کنین شما میتونین که نوشته کنین. زمانی که ما تصویر میگیریم اینجا بعضی چیزا رو خودش به شکل اتومات میگیره که این تصویر در کدام ولتج گرفته شده، چقدر ایمیج گرفته شده، کیویش چقدر است، ایمیج چقدر است، اکسپوژر تایمش چقدر بوده، دوز ایریاش چقدر بوده، تمامش به شکل اتومات براتون انتخاب هم میکنه. خب این بخش دیاگنوزش بود. این سافتور کم آوتدیت است
سافتور جدیدی که چند روز بعدی شاید هم به بازار عرضه شود و یا هم به مشتری‌ها در دسترس مشتری‌ها قرار داده شود، اینجا یک دو سه آپشن دیگه هم اضافه میشه که توسط شما اندازه گیری کرده میتونن که مثلا طول کانال چقدر است. باز یک آپشن میجرمنت اضافه میشه. بعد از اپدیت کردن سافتور شما میتونین که از او آپشن ها هم استفاده کنین. منوی دیگه که اینجا هست ریپورت هست. در ریپورت شما میتونین که تصویر به شکل دراگ اند دراپ بیارین اینجا اضافهش بکنین. یک تصویر دو تصویر شما میتونین که اینجا اضافه کنین معلومات مریض و تاریخ تولدش و که تصویر در کدام کیوی گرفته شده، تمام مشخصات اینجا میتونین که جابجا کنین و ایره هم میتونین که تغییر بدین که هر فرمتی که بخواین اون فرمت شما میتونین که ایره آماده بسازین. مثلا display image information on image، یعنی معلومات اینجا باید دیسپلی شوه یا خیر اگر بالای کلیک کنیم اونجا اضافه میشه، اگر کلیک نکنیم اضافه نمیشه دیگه. در هیدرش یعنی در بالای ورقی که ما بخوایم پرینت کنیم به شکل راپورتی جورش کنیم کدام چیزا داشته باشه، تاریخ داشته باشه، پیشنت انفورمیشن داشته باشه، کلاینت آیکون کلینیک آیکون داشته باشه، در فوتر یا در پایینش کدام معلومات باشه، اینا با کلیک کردن و با تک مارک کردن میتونین اضافه کنین یا با ان تک مارک کردن میتونین که درش کنین. خب در اینجا شما میتونین که یک راپور جدید هم اضافه کنین. با اضافه کردن یک پیج اضافه میشه، پیج دو پیج سه میشه. به می شکل پیج ها رو ما زیاد کرده میتونیم. اگر تصویر زیاد باشه دراگ اند دراپ کرده میتونیم به این شکل تصویر ها زیاد شده میره. اگر بخوایم دیلیت کنیم از اینجا دیلیت هم میشه. به شکل پورتریت اگر بخوایم که یعنی به شکل ورق لندسکیپ اگر باشه میتونین که به این شکل ببینیم. پورتریتش میتونین که با کلیک کردن این علامه پورتریتش کنین. با کلمه یا با دکمه پرینت اگر بالای کلیک کنین پرینت میشه، می ورق به این شکل پرینت میشه. و این ستینگ است که ستینگ براتون قبلا تشریح کردیم که در اینجا هیدر و فوتر شما میتونین که تغییر کنین. یکان معلومات هم دیگه هم میتونین اضافه نوشته کنین و این ورق پرینت کنین. اگر بخواین که پی دی اف یعنی پیش خود سیف کنین بالای کلیک کرده و شکل فایل پی دی اف سیف کرده هم میتونین. اگر راپور قبلی شما جور کرده باشین و اینجا توسط اینی بتن و یا هم آیکون اگر سیف گفته باشین سیف می باشه، پیشتون سیف می باشه و هر زمانی که بخواین پس با کلیک کردن بالای ای آیکون یا اوپن ریپورت شما میتونین که پس امور دوباره باز کنین. منوی آخری که ستینگ است. در ستینگ شما میتونین که معلومات کلینیکتان اضافه کنین و در عین وقت دیگه شما میتونین که بیسیک ستینگ است. با کلیک کردن بالای دکمه ساین اوت شما از سیستم خارج میشن. از اینجا شما میتونین که لسان سافتویر هم تغییر بدین. ایمیج بطوری که اینوی تصویرهایی که ما شما میگیریم در کجا سیف شوه این هم شما میتونین که جایش انتخاب کنین که در کجا سیف شوه. دیتا پت به این معنی که این سافتویر در کجا سیف است این رو براتون نشان میده. دیگه توت سیستم هست که یعنی دندانا با کدام سیستم باشه، این نمبرنگش چی باشه. ما اینجا FDI انتخاب کردیم. شما میتونید یونیورسال هم انتخاب کنید ببینید که از یک شروع میشه به این شکل و یا هم میتونید که سیستم پالمر انتخاب کنید که با 4 کوارت تقسیم شده و یک هر دندان به این شکل سیستم پالمر و سیگمودی متفاوت است. این هم دندانه اطفال است که به این شکل نشان میده و این هم از کاهلان است و ما اکثر سیستم FDI استفاده میکنیم. مربوط خودتان میشه که در کلینیکتان از کدام سیستم استفاده کنیم. کلینیک منیجمنت، در کلینیک منیجمنت شما میتونید که نام کلینیکتان بدین. مثلا ما اینجا میتونیم که نام کلینیک خود حبیب دنتال کلینیک. وبسایت اگر داشته باشه وبسایتش اضافه میکنیم. فکس نمبر اگر داشته باشه، کانتکت نمبر اگر داشته باشه، مثلا کانتکت نمبر خود ما اضافه میکنیم 079 77 83. به این شکل آدرس شما مثلا اضافه میکنیم که ایستگاه سابقه کارت نه
به این شکل. کانتری تا نام میتونین که اضافه کنین افغانستان. در ضمن پستال آدرس ما 10005 است. استیت ما هم کابل است. به این شکل شهر ما هم کجا میه؟ کابل. هر جایی که باشه شما میتونین که اینجا اضافه کنین. کلینیک لوگو را هم شما میتونین که اضافه کنین. کلینیک لوگو را بالایش اگر کلیک کنین اینجا به شما آپشن میده. شما میتونین که اینجا کلینیک لوگوی خود هم اضافه کنین. مثلا ما کلینیک لوگوی خود اینجا اضافه میکنیم. به این شکل زمانی که شما راپور جور میکنین باز دوجه ببینین کلینیک نام و همه چیزا خودش به شکل اتومات دیجا اضافه میشه. خب ایمیج پروسسینگ انهانس اگر ما شما انتخاب کنیم وقتی که تصویر گرفته میشه به شکل اتومات باز فیلترها دو فعال می باشه. این باز مربوط خودتان میشه. ایره میتونین که براتون قبلا که گفتم که ادویه هم تغییر داده میتونین. مثلا اینجا د اوریجینال استاتس میاین و یا هم اند استاتس. اند زمانی که شما عکس میگیرین به شکل اتومات خودش دینی فیلتر بردان آمادهش میکنه. اگر میخواین که نه در شکل ابتدایی باشه یعنی کدام تصویری که گرفته میشه دست زده نشه به شکل اتومات باز در ستینگ انهانسر ما شما انهانس چی میکنیم آپشنش آف میکنیم. آی پی ستینگ هستی مربوط به سرورها میشه. اگر کسایی که در کلینیکای خود سرور دارن بازی مربوط به اون میشه. دیوایس منیجمنتش هم باید شما دی دست نزنین چون این مربوط به خود سافتویر میشه و این مربوط به خصوصیات دیوایس میشه که نباید ما شما فعلا دی تغییرات ایجاد کنیم چون از کمپانی به شکل دیفالت آمده. خب این بود یک معلومات مختصر در مورد سنسور در مورد سافتویر سنسور کمپانی بود پیکر ای سنسور. خدا کنه که معلومات کافی براتون ارائه کرده باشم و شما یک چیزی از پیشش آموخته باشین. وقت خوش.